ماه ذی‌حجه است، یک ماه پر مطلب، پر مضمون، ماه عید قربان، عید قدیر، عرفه، مباهله و ولادت برخی از ائمه معصومین علیهم السلام در این ماه. ماه عجیبی است، ماه دعا، ماه مناجات، ماه یادآوری میقات پروردگار با پیغمبر بزرگ. اوج این حرکت تضرع و دعا و توسل هم روز عرفه است که اونجا شاهد گفتگوی امام بزرگوار و شهیدمان با خدای متعال هستیم. دعای عرفه تا اون مضامین بلند. فسبحانك سبحانك من مبدع این دهه آخر ذی‌حجه، بلکه نیمه دوم ذی‌حجه، روزهای مهمی از لحاظ تاریخ اسلام و حوادث تاریخی اسلامه. خب در همین نیمه دوم ذی‌حجه روز قدیر رو هم که داریم که عید اکبر و حادثه مهم تاریخ اسلام است. روز 24 بنابر مشهور روز مباهله بود و همچنین روز نزول آیه ولایت بود. انما ولیکم الله و رسوله.